4 تا کندانسور داریم مربوط به کمپرسور 140 تن. دو تا با هم دیگه کوب شدن. نگاه کنید لوله 7-8 جمع کرده، از اونجا دوباره لوله 7-8 برده پایین. پس لوله 7-8 برای کمپرسور 125 اسب گرفته شد. بریم پایین ببینیم که چه مشکلاتی سر کمپرسور وجود داره. 4 طبقه ساختمون هستش که لوله ها میرن پایین میرسن به موتور خونه. خب لوله ها از اینجا پایین اومدن و همونطوری که میبینید میرن سمت کمپرسور. سر راهی شیری طرفه نیست. حساب کنید این همه مبرد داخل لوله هست. زمان خاموشی طولانی اینا میتونن مایع بشن، کندانس بشن، بیان سمت کمپرسور. بهتر هستش که اینجا یه تله کار بشه، انتهای کار بهتر هست که انتهای کار ما یه تله داشته باشیم. حالا میریم سمت کمپرسور ببینیم چه وضعیتی داره. لوله ها اومدن یه مسیر طولانی سمت کمپرسور. سمت کمپرسور فیلتر ساکشن هایی که نصب شده میبینید سایز اشتباه بوده، تبدیل خورده تا نصب بشه. 2 سایز تبدیل خورده. لوله دیسچارج هم اومده سمت کمپرسور. فنر اکسپنشن رو میگم باز که کردن دیدن بریده شده، قیچی شده و کوتاه شده. توی لوله کشی ها مشکلی ندیدیم، لوله کشی آب. الان مشکلی که این چیلر داره میگن که زمانی که کندانسور آبی بوده مشکلی نداشته، اما زمانی که کندانسور هوایی رو نصب کردیم کمپرسور تو ظرفیت‌های پایین نمیتونه بره، تو ظرفیت‌های پایین نمیره. میگن شیربرقی‌ها ظرفیت میگیره اما کمپرسور تو ظرفیت‌های پایین نمیره و آمپرش بالا باقی میمونه. صدای کمپرسور خوب هستش. خب با این شرایط شما به نظرتون چه عواملی میتونه باعث بشه این مشکل به وجود بیاد؟ دماها رو میبینی؟ دمای دیسچارج 125 درجه سانتیگراد. دمای ساکشن 21 درجه. فشار ساکشن رو میبینیم. فشار ساکشن 50 یه چیزی الان دقیق حضور ذهن ندارم اما هلوش منفی 4-5 باید باشه. پس سوپرهیتی نزدیک به 30 درجه سانتیگراد داریم. خیلی وحشتناکه. یه سوال، این کمپرسور چقدر میتونه کار کنه با این شرایط؟ با دمای 126 درجه سانتیگراد این گاز و روغن شروع شده به تجزیه شدن. به زودی این کمپرسور کاملا از کار میفته. احتمال هم که آسیب های بسیار شدید بخوره خیلی بالا هست، خیلی بالا هستش. نکته جالب، دمای خط مایع بالا نیست. اولا اینکه مبرد کافی نمیرسه، سایز لوله پایین هستش. دوما ساکشن رو ما داریم میبینیم که چه وضعیتی داره. سوما تغییر ظرفیت صورت نمیگیره. چهارما رو شما چه مشکلاتی در این چیلر میبینید؟ به نظر شما چه مشکلاتی در این چیلر وجود داره؟
با هم یه بار دیگه این چیلر رو مرور میکنیم. کمپرسور 90 تنن، من اشتباهی گفتم 140. دمای خط مایع 34 درجه، 36 درجه، حالا چه 30 چند درجه، ترمومتر خطا بهمون میده. از این طرف میایم فیلتر رو که میگیریم 43 فیلتر رو گرفته است. یه نکته خیلی مهم، دمای دیسچارج 126 روی شیر دیسچارج میگیریم، 128 دما خیلی بالا. اواپوراتور رو وضعیتشون نمیدونیم، فرض میکنیم درست هست شرایط. گاز و روغن کمپرسور مطمئن باشید شروع شده تجزیه شدن. فیلتری که دارید میبینید تبدیل خورده، باید اصلاح بشه، هم سایز نصب بشه. فیلتر ساکشه پس اشتباه هست. دیسچارج قبلش باید یه تله بخوره، یه شیره یک طرفه نصب بشه که این همه مورد بر نگرده سر کمپرسور. زمان خاموشی حداقل تا زمانی که تعمیرات انجام بشه این شیر باید بسته بشه، زمانی که کمپرسور کار نمیکنه، که این همه مورد نیاد بریزه تو کمپرسور روغن با این همه شیر. بعد مورد بعدی اکسپنشن هست. اینها باید تبدیل بشن الکترونیکی بشن، اینا رو هم باید تعویض انجام بشه. اکسپنشن والوها اسلایدر رو میگن گیر میکنه، احتمالش هست با توجه به این شرایط کار کرد با این سوپرهیت بالا ممکنه محل اسلایدر خوردگی داده و اسلایدر گیر میکنه. برای درمان موقت این چیلر فعلا موقتا ما از یک مهپاش استفاده میکنیم که کندانسور رو موقت دماش رو بیاره پایین، خروجیمون تو خط مایع ساکول بهتری بهمون بده، از اون ور سوپرهیت بهتر بهبود پیدا کنه، از این طرف دمای دیسچارج بیاد پایین. موقتا این کار رو انجام میدیم، درمان قطعی نیست، اما تا تعمیرات انجام بشه این کارا انجام میشه. سایز خط مایع هم که اشتباه هست. حالا ببینید یه مشکلی وجود داره، زمانی که یه جا بازدید میکنید خیلی چیزا ممکنه از دیدتون مخفی بمونه و متوجه نشید که چه ایرادی وجود داره. شما بگید که چه مشکلاتی رو اینجا مشاهده میکنید، چه مشکلات دیگه ای رو اینجا مشاهده میکنید.